از 2018 دیگه تقریبا فول تایم من دارم کار ML و AI و اینا میکنم. این AI داره یه موجود خیلی بزرگی میشه و ممکنه خطرناک شه. یکی این بحثی که یه موجودی داریم میسازیم که خیلی قویه، یه اشتباه میتونه خیلی حادثه آفرین باشه. یه خطرم بحث مونوپولیش بود که اون زمان میگفتن خب گوگل همه این تکنولوژی رو صاحبشه و هیچ کی دیگه نمیتونه واردش بشه و یه فاندیشنی بسازیم که اسمش روشن اوپن ای آی که کامپیت کنه با گوگل و بیاد جلوی گوگل وایسته و به نوعی یه آلترناتیوی باشه. ولی یه طرف دیگه آرگومنت هم هست که گوگل توی پوزیشن خیلی خوبی قرار داره، چون همه جا سرچ جیمیل هست، ریکامندیشن های یوتیوب هست و تمام گوگل داک و آتو کامپلیت جیمیل و یعنی هر کدومشون از سوراخ‌های خیلی خیلی جالبی میتونن وارد بازی بشن و مسلما گوگل هم تالنتشو داره و هم دیتاشو داره. به نظرم کمپانی که استراتژیک ترین پوینت رو داره تو تمام این کمپانی راجع به ای آی کنار گوگل حداقل انویدیا است اگه مهمتر نباشه و اونا دارن از پایین شروع کردن، از هاردور شروع کردن. هاردور که نه، دیزاین هاردور و بعد لایه بالایش که صحبت میکنه، لایه که به سافت وصل میشه و بعد الان شروع کردن خودشون ای آی میسازن، تو روباتیک خیلی دارن کار میکنن. خیلی کمپانی استراتژیک تریه. خیلی فکر میکردم که چیکار میشه کرد که واقعا یه کاری بزرگتر از نقاشی درست کردن و تکست درست کردن و چت کردن و اینا با این ای آی کرد، با این جنراتیو ای آی کرد. من اون بحثی که دفعه پیش کردیم تو پادکسته که گفتم من این ابسشن رو دارم با اینکه عمر آدم رو زیاد کنیم. یکی از جذاب ترین اتفاقاتیه که میتونه بیفته، یعنی هم نقش ای آی دیگه خیلی مجازی نیست با دیزاین کردن پروتئینا یا حتی مثلا پیدا کردن وریانت های مختلف و حتی میوتیشن انجام دادن و این داستانا، و هم این که واقعا ما انسان‌ها نیاز داریم، یعنی این سرعت بیولوژی رو یکم بیشترش کنیم، چون تکنولوژی خیلی سریعه، بیولوژی خیلی یواشه که البته احتمالاً هم میزنیم میرینیم تو خلقت ها، ولی حالا باید ببینیم چی میشه. hopefully not. پسر تو این همه تورنتو بودی، نشستیم روبرو هم صحبت کنیم، بعد داریم 2 بار ریموت با هم دیگه صحبت میکنیم. چطوری؟ آره ریموت، اون داستان اومدن تو خونه اینا که منم دوست داشتم، یه بار بعد می اومدم اشتباه کردم من که نه من یکم سخته دیگه اومدن وقتی آدم میخواد بره یه جا میشه برنامه به جای 2 ساعت میشه یه نصف روز یا حتی مثلا کل روز. آره دقیقاً. نه بعد ستاپش هم سخت‌تره راستشو بخوای، یعنی منم الان موقعی که اومدم اینجوری دارم ریموت ضبط میکنم، برای منم یه مقدار راحت شده. دم و دستگاهتو ببینم از نزدیک ببینم چیکار دقیقاً. کار خیلی عجیبی نمی‌کنم ولی آره، یعنی نتایج یک سال تحقیق رو میتونم در اختیارت بذارم. ولی به نظرت میام پشت سر کارای میکنی یه چیزی یه لول از من جلوتری. آره یه لول که با این وبکمی که تو داری و با کامپیوتر لپتاپی که داری ضبط می‌کنی من فکر کنم 2 لول شاید جلوتر باشم، هم صدا هم تصویر. اولا که من توضیح بدم که من که پنجره‌ام خیلی داغونه، یکم به همین لو انرژی ترم از همیشه. سهیلم که شب ساعت 10 شبتونه، ما 7 شما 10 شبه. خلاصه یکم ما رو ریکالیبریت کنین. بحث دوم که راجع به AI و این بحثی که برای من خیلی جالب تره و بحثی که بالاخره زندگی پروفشنال من الان از سال که از 2018 دیگه تقریبا فول تایم من دارم کار ML و AI و اینا میکنم. قبلش هم حالا به یه شکلای چیز بوده، بک‌گراندایی داشتم، ولی خب از 2018 بود که به اصطلاح شروع کردم به کار کردن و 2019 تو فیسبوک کار میکردم، بعد یه سری پروژه برای خودم انجام دادم. اگه این پروژه چیزم نشون بدم خیلی جالبه. این یه دونه حالا این جنراتیو ای آی رو نمیدونم بچه‌ها میدونن یعنی چی، یعنی ای آی که به صورت چیزی تولید میکنه. ما ای آی رو خیلی به 2 تا تیکه مثلا چیز میگن. ای آی خیلی ساده تر اینه که انالیتیکسه که مثلا ازش سوال میکنین جواب میده، مثلا بهش یه جمله میدیم میگین جمله مثبت یا منفی، یا عکس بهش میدیم میگین تو این عکس سگ یا گربه است. ای آی جنراتیو اینه که بعد یه چیزی میگین و بعدتون توضیح میکنه، بعدتون تولید میکنه. و این یه پروژه بود که من سال 2018 آخر 2018 که الان روی اینستاگرام هم هستش زیر kuku.ai اگه برین عکسایی بود که من یه پروژه درست کردم که نقاشی ابسترکت تولید میکرد، که یه چیزی بود که با پایتورچ از روی تیوتوریال پایتورچ یه دیتا ست خودم می‌بینیم. مثلا اوایلش خیلی نقاشیش احمقانه است، می‌بینیم مثلا هیچ، مثلا اینجا می‌بینیم به زور مثلا یه اون عکس وسطی یعنی به زور یه مثلا گربه تو اون می‌بینیم. خب ولی اینا مال کیه؟
اینا 2018 من این انجینر رو درست کردم. عکس‌ها فکر کنم مثلا مال اوایل 2019. خب می‌بینی مثلا اوایلش خیلی ناجوره، یعنی هیچ چی نیستش. خب بعد 2-3 ماه که یه ذره بهتر شد مدل، می‌بینی کم کم داره چیزایی توش دیده میشه. تا اینکه مثلا اینجاها خیلی جالب شد دیگه، مثلا یه چیز ابسترکتی از خودش، مثلا اینجا مثلا یه خانم انگار که بچه داره توش، همیشه همچین حالتیه. خب یا مثلا این مثلا یه چیزی من خودم با خیلی یه حالت مثلا گاوه نمیدونم چیه، ولی من حال میکنم. خلاصه این یه جوری بعد سال 2018 و 19 بعد نبود این پروژه انجام بدم. خلاصه این بحث جنراتیو ای آی خیلی پیشرفت کرد. همزمان اگه مثلا اوپن ای آی رو نگاه کنیم که چه تاریخی چه که راجع به اوپن ای من تو لایو اینستاگرام زیاد صحبت کردم. آخر سال 2015 اینجوری اوایل 2016 شروع شد. اصلا یه جوری پیچ اینا همین بود که ایلان ماسک و همین ایلیا و سم آلتمن و اینا اومدن نشستن دور هم که گفتن این ای آی داره یه موجود خیلی بزرگی میشه و ممکنه خطرناک شه. یه جوری هم خطرش از چند جهت حداقل داره. یکی این که خب بالاخره چه میدونم این که حالا این خطر آخر که ربات‌ها کنترل بگیرن و بیان آدم‌ها رو بخورن و اینا که راجع به نمیتونیم صحبت کنیم. یکی این بحثی که یه موجودی داریم میسازیم که خیلی قویه، یه اشتباه میتونه خیلی حادثه آفرین باشه. یه خطرم بحث مونوپولیش بود که اون زمان میگفتن خب گوگل همه این تکنولوژی رو صاحبشه و هیچ کی دیگه نمیتونه واردش بشه و بیایم یه فاندیشنی بسازیم که اسمش رو باشن اوپن ای آی که کامپیت کنه با گوگل و بیاد جلوی گوگل وایسته و به نوعی یه آلترناتیوی باشه و ما بتونیم اوپن تر هم باشه. اصلا قرار نان پرافیت هم باشه. الان یکی از دعوایی که الان هست ایلان ماسک داره میگه من 100 میلیون به شما دادم که نان پرافیت کنین، بعدا رفتیم برای خودتون اینو فور پرافیت کردین و فروختین به مایکروسافت 50% داستانو، مثلا چی شد اون 100 میلیون ما. خلاصه این داستان به اصطلاح چیز این آخر یه اتفاق دیگه که سال 2017 میفته که خیلی اتفاق مهمیه. یه پیپری در میاد به نام Attention is all you need که پیپری که خیلی پیپر شاید سایت تایم پیپر مثلا این سالهای اخیر ماشین لرنینگه که یه آرکیتکچر جدیدی میاد معرفی میکنه. آرکیتکچر به نام ترانسفورمر که based on به اصطلاح سلف اتنشن و یه سری تکنیک‌های دیگه مثل پوزیشنال انکودینگ و اینا چند تا به اصطلاح موضوع رو میاد با هم قاطی میکنه، چند تا ابزار رو تکنولوژی که ساخته رو با هم قاطی میکنه که این در نهایت آرکیتکچری میشه که خیلی خوب میتونه. اینو من چرا دارم همچنان شیر میکنم. این در نهایت یه نورال نتورکی میشه. نورال نتورک هم برای کسایی که نمیدونن یه شبکه عصبیه که برای که بیس تمام هوش مصنوعی است. یه مدل آرکیتکچر، یه معماری جدیدی برای هوش مصنوعی معرفی میکنه که خیلی خوب چیز میکنه به اصطلاح مودالیتی های دیتا، شکل های دیتایی که درش لانگ رنج مهم هستن رو میفهمه. یعنی چی؟ مثلا این چت جی پی تی خب یه مثال، یا کلا جی پی تی یه مثال خوبیه. مثلا زبون آدم. خب شما وقتی زبون آدم داری صحبت میکنی، مثلا فرض کن 10 تا جمله صحبت میکنی. خب مثلا میگی چه میدونم سارا دیشب مثلا بلند شد، مثلا چه میدونم رفت تو خیابون رفت، داره مثلا برای مثلا چه میدونم من همینجوری چیز میکنم لا تینکینگ میکنم، داره مثلا برای چه میدونم نگران برنامه سفر هفته بعدشه. بعد مثلا تو جمله دهم میخوای یه جوری مثلا داره میگی که این داره فکر میکنه که مثلا هفته بعد باید پرواز کنه به نیویورک و فلان، و بعد میگه که مثلا مشکلش سر کار مشکلشه فلان. برای 10 تا جمله یهو میخوای بگی که سارا مثلا هفته دیگه تو نیویورک مثلا فلان، مثلا میگی مثلا she needs to find the hotel in the city. خب حالا من همینا رو دارم تمرین نکردم، دارم همینجوری فکر. خب اینجا تو به عنوان یک انسان میفهمی شی داره راجع به سارا صحبت میکنه، د سیتی راجع به نیویورک داره صحبت میکنه. خب اینا رو داری فالو میکنی. خب این کانکشن ها رو داری فالو میگیم لانگ رنج مثلا به اصطلاح کانکشنز. خب این آرکیتکچر خیلی خوب بود توی این کارا و اولش مردم تقریبا یه ذره فهمیدن، بعد هر چی میگذره دارن بیشتر میفهمن که این چقدر، یعنی میتونه کانتکست رو در فاصله های بسیار زیاد ترک کنه
فاصله بسیار زیادی که میگیم که خب الان در این ما مثلا تو 1000 مثلا این چیزی که تو جی پی تی 4 دادن 25000 تو دوتا کلمه با فاصله 25000 اینا رو ترک میکنه و این لاجیکا رو میفهمه و در نهایت اینطوریه که خب ایده اینه که تو اگه زبون آدم رو بفهمی به نوعی ما تمام تفکراتمون، تمام لاجیکامون، تمام اختراعامون، تمام اکتشافامون، تمام ایدئولوژیامون همه چی رو با شکل زبون در نهایت بیان می‌کنیم. درسته؟ یعنی اگه کسی زبون رو کامل بفهمه به نوعی شاید بشه گفت اون خروجی مخ آدم رو تا حد خیلی چیزا هم هست مثلا به شکل مثلا بعضی میگن احساسات تو زبون خیلی خوب مطرح نمیشه، نمیدونم رنگ، نمیدونم تصویرنا، ولی بالاخره یه درصد خیلی زیادی از اون چیزی که مخ ما جاهایی که داره میره رو ما تو زبون داریم میاریم. نکته که اگه میتونی تو رنجای خیلی زیاد بتونی تحلیل کنی و بتونی باز تولید کنی، جنریت کنی، خب خیلی کاره بزرگ، یعنی به نوعی داری مخ آدم رو داری سیمولیت میکنی. خب و این کاریه که اوپن ای آی خیلی روش فوکس کرد. تکنولوژی که ساختن از نظر ماشین لرنینگ هیچی نمیتونم بگم هیچی بیشتر نبود، ولی کور تکنولوژی همین پیپر ترانسفورمر بود که از گوگل هم در اومد و حتی گوگل خیلی هم میگن که تو کور اون تکنولوژی همین امروز هم جلوتر از اوپن ای آیه و اینا براشون پروداکت خوبی ساختن و خیلی هم کار کردن. حالا این تیمشون هم آدمایی که خیلی ترک رکورد خوبی داشتن، حالا جدای از سم آلتمن که سی او بود، سی او هست، ایلیا و همه اون دار و دسته‌شون، اینا کسانی که بارها مسائل خیلی بزرگ حل کردن تو این 7 8 ساله و در نهایت این پروداکت رو دادن. پروداکتی بود که به نوعی تو میتونی باش صحبت کنی و برای اولین باره که به اصطلاح وقتی باش حرف میزنی به عنوان یه انسان میک سنس میکنه. تو احساس نمیکنی با ماشین صحبت میکنی، داری صحبت میکنی، فکر میکنی با یه انسانی که یه جوری همه چیزو میدونه انگار. حالا بگذاریم که بعضی وقتا چرت و پرت هم میگه، اون تیکش به نظر من کمتر مهمه. و آره ببین یه بحثی هم که الان هست اینه که یه مقداری آرگومنت روی این هم هست که آیا این بازی رو اوپن ای آی میبره یا گوگل حتی یا مایکروسافت، حالا اینا هم همه هست و بحثا از این جهت هستش که خب از یه طرف یه آرگومنتی هست، مثلا شما تو همون آلین پادکست داشت میگفتش که به هر حال طولای این چنینی خیلی برای کسی که مثلا با زاویه دید اینوستوری به قضیه نگاه میکنه خیلی تصمیم گیری زوده، میدونی، برای اینکه مثلا گوگل هم فیسبوک مثلا 7مین سوشال میدیا بود، قبلش فرندستر بود، قبلش 1000 تا چیز دیگه، میگم 1000 تا، حالا مثلا همون 4 5 تا دیگه بود، یا گوگل هم اولین سرچ انجین نبود، آلتا ویستا بود و نمیدونم یاهو بود و تمام اینا بودن و واسه همین خیلی زوده که بخوای در نظر بگیری که بازی رو کی میبره. از اونور دیوید بیشتر روی این فاز بود که میگفتش که آره ولی یک نتورک افکتی هم دارن. درسته که حالا الان اوپن ای آی تونسته توی یک ظرفیت یه بازی زمانی 6 هفته‌ای انقدر طرفدار پیدا بکنه، تقریبا تمام یوزرهایی که به 1 میلیون ممبر رسیدن دیگه، مثلا جیمیل و اینا که جزء تازه طولای سری بودن، ولی همشون well over a year، بیشتر از 1 سال طول کشیده که اینا بیان و هر طوری که تو این دیتا ها رو هی به اینا فید میکنی و این دیتا ها خیلی قوی تر میشن، مثلا که الان این پلاگین ها رو معرفی کرده و باعث میشه که یه آنفر ادوانتج خیلی سریع زود بگیره. یعنی انقدری که این API ها رو بهش بس میکنن که سریع دیتاش خیلی فت میشه. از یه طرف دیگه جیسون ولی اینطوری بود که اونم میگفتش که ولی خیلی از جاهایی که دیتاهای خاص خودشونو دارن، مثل ردیت، مثل فیسبوک، مثل کورا، اینا دیتاهاشونو اوپن نمیکنن، مثل توییتر، اینا الان API هاشونو بستن و اینا سعی میکنن با لنگویج مدل خودشون میان. فیسبوک هم الان داره لنگویج مدل خودش کار میکنه، اون رو به زودی ریلیز خواهد کرد. ولی از یه طرف آرگومنت هایی که میکردن برای من خیلی جالب بود، چون از این طرف هم میگفتش که الان توی استفاده از چت جی پی تی و مثلا این پلاگین که تو مثلا میگی آقا من میخوام یه سفر برم لس آنجلس، برای من ساعت 2 بوک کن هفته دیگه، و خودش میره براوز میکنه، میره تو کایاک مثلا یه دونه تیکت بوک میکنه، پی هم میکنه، میاد. این باعث میشه که تو براوزینگ تایمت هم از اون اپلیکیشنه و هم از وب و هم از خود براوزر خیلی کمتر بشه
ولی این وقت یعنی به ضرر کورا و کمپانیایی مثل ردیت و اینا میشه که دیتاشون رو باز نکنن. ولی یه طرف دیگه آرگومنت هم هست که گوگل توی پوزیشن خیلی خوبی قرار داره، چون همه جا سرچ جیمیل هست، ریکامندیشن های یوتیوب هست و تمام گوگل داک و آتو کامپلیت جیمیل و یعنی هر کدومشون از سوراخ‌های خیلی خیلی جالبی میتونن وارد بازی بشن و مسلما گوگل هم تالنتشو داره و هم دیتاشو داره و الان هم مثل که این اواخر سرگی و لری یعنی کوفاندرهای گوگل الان خیلی دی تو دی تو آفیسن و چون یه مقداری هم الان همه به گوگل پریدن که عقب موندی از بازی و خودشون به اصطلاح گرفتن دستشون این فرمون بازی رو، حتی بعیدم نیست که بخوان کوسی او بشن و یه مقداری هم الان این بحثه هست. ولی خب گوگل خیلی گنده است به عنوان یعنی کمپانی که الان خیلی راحت توش تصمیم گیری های سریع نمیشه کرد. یعنی انقدر این کمپانی پابلیک و همه ازش سهام دارن و هم یعنی باید حتما یه رونیوی رو سکریفایس کنن، باید خودشون رو دیستراپت کنن به اصطلاح. ولی جاشون خیلی خوبه. من بعید میدونم حالا بارد نمیدونم چرا اون کارو کرد و انقدر پیارش رفت وسط، ولی از گوگل خیلی انتظار میره. به قول تو ترانسفورمیشن خودشون معرفی کردن برای اولین بار. آره این چند تا چیزو گفتی که من میخوام چیز کنم. یکی راجع به کلا این آلین پادکست بنویسم که یادم نره، یکی راجع به آلین پادکست، یکی راجع به گوگل و این بحث اینوویتورز دیلما. ببین آلین پادکست که من تقریبا هفته گوش میدم، خیلی خیلی خوبه و خیلی اینترتینینگه. خب ولی مثلا بعضی وقتا هم خیلی میخوام پولیتیکلی کارکت صحبت کنم برخلاف خودشون که پولیتیکلی کارکت حرفایی که خیلی حالیشون نمیشم میزنن اون وسط. خب فکر کنم هم میدونن. ولی از سایت اینوستورن، میدونی خیلی از یه سایت اینوستمنت هم دارم اینه و به نظر من نکتهش اینه که من چندین وقتی پادکست گوش میکنم اون وقت خودم میتونم جاج بکنم. میدونی از چند جا که تو حرفو میشنوی دیگه اون وقت کاملا قابلیت جاجمنت داری تا حدی. آره یه چیزی که خیلی یه جمله خیلی یکم حالت ارگنت داره ولی بگم فکر کنم کارم راحت بکنه که من این چیزا خیلی بیشتر از اون حال میشه. خب در از نظر خودم خب این که مثلا این ای آی داره به چه سمتی میره، یکم مثلا یه سری چیز این ور اون ور دیدن. حالا مثلا من به نظرم دیوید ساکس خیلی آدم کیوریوس، من تا حال کردم رفت تو قشنگ خونده بود. مثلا جیسن که قشنگ یه لاینی داره که مثلا فلان همون راجعش صحبت میکنه. لزوما نمیفهمن که ای آی دقیقاً چه جوری کار میکنه. خب مثلا خیلی من دیدم خیلی کسایی که اینوستورن خیلی علاقه دارن راجع به دیتا صحبت کنن، در حالی که خب مثلا اوپن ای آی یه چیز انجینیرینگ خیلی خفنه، راجع به اون کور آرکیتکچر انجینیرینگی که این مدل‌ها رو ساختن. خب کار سختی ساختنش. خب خیلی لیرهای مختلفی تو این بازی هست. بحث انجینیرینگه خب که بحث خیلی پیچیده‌ایه. این که این مدل رو یه سری گراف و اینا نشون بدم اینجا، نمیدونم چقدر مردم چیز داشته باشن. ببین این به اصطلاح مدل یه ساختمون نرم افزاری خیلی بزرگه که تو میسازی. خب که انگار تو یه موجودی به نام ترانسفورمره که خودش این یه ساختمونه، بعد یه ساختمون خیلی بزرگه که اینو سوار جی پی یوش میکنی، بعد مثلا توی این مدل اینا بعد یهو مثلا چه میدونم 96 تا از این ساختمونه رو سوار، یک چیز بسیار عظیمی از نظر مثلا کامپیوت. خب که سوار کردن اینا رو هم کار ساده ای نیست، کاری نیست که یه شبه که بتونن. گوگل و فیسبوک و اینا خیلی خوبن تو این کار، گوگل، فیسبوک، حتی آمازون خیلی خوبن تو این کارا. ولی اوپن ای آی نشسته اینو پرفکت کرده این بازیه رو. خب یعنی یک تیم مثلا چه میدونم مثلا چه میدونم بارسلون که میگفتن چه تیک تاک فلان بازی میکنه، اینا 11 تا بازیکنن که مثلا 6 سال اینو دیگه پرفکتش کردن تا ته. خب تک تک مثلا پاساشون سانت به سانت مثلا کالیبریت شد و شوتاشون رو مثلا بغل تیر و اینجوری نیستش که مثلا حالا یکی دیگه بیاد امشب چه میدونم بره کورا رو بخره و اینا بعد بخشن و اینا. این کرافتمنشیپ، این در آوردن این پروداکت انجینیر کلی کار که اوپن ای آی خیلی جلو افتاده از اینا. خب گوگل آره ولی یه چیزی رو در نظر بگیر کوشیار که لزوما تو دنیایی که ما دیدیم کیفیت ساخت و کوالیتی ساخت اگر دیستریبیوشن تو به بازی احتمال باختن زیاد هست. اتفاقی که برای اسلک و مایکروسافت تیمز افتاد، یعنی اسلک یه پروداکتی که خیلی ول انجینیر تره، خیلی بهتره، خیلی تر و تمیزتره، خیلی مشتی تره، ولی
نوری که مایکروسافت اومد مایکروسافت تیمز رو پرایس کرد توی اون کل سویتش و طوری هم که دیستریبیوتش کرد با توجه به اکسسی که با آفیس و اینا داشت، تقریبا اصلا اسلک و فقط خاکستراش موندی تو بازی. چیزی که من میگم تقریبا حرفای همشون هم تا حدی درست بود. مثلا حرفای سکس بود، حرفای چامات هم تو درست بود، با اینکه چیز بود از هر کدومش چون شاید 60% حرفاشون درست بود. خب 60% من موافقم باشون. چیزی که میخوام بگم اینه که این یه چیز تکنولوژی خیلی دیسراپتیوه. ببین اینا حالا قبل اینکه اونجا برسم این تعداد پارامترهای این مدل است. این یه انگار یه نورال نتورکه که این 3.5 که بخش جی پی تی 3 175 بیلیون تا انگار نورانن. حالا لوسلی اسپیکینگ صحبت کنی کوچیک‌ترش مثلا 100 میلیون تا بودش. تو فکر کن یه مغزی که 175 بیلیون 175 میلیارد تا نوران رو به هم وصل کردن که کارش اینه که این لنگویج رو چیز کنه و این 175 میلیارد تا یه ساختمونه که خودش از یه عالمه ساختمون کوچیک‌تر تشکیل شده که این ساختمان‌های کوچیک‌تر هر کدومش یه موجود خیلی بسیار عظیم کامپیوت هستن که سوار یه جی پی یو میشه. که حالا من می‌خوام نقش انویدیا اینا رو واردش بشم صحبت می‌کنم. چیزی که می‌خوام بگم اینه که این همه چی عوض خواهد شد. خب مثل آیفون که اومد، مثلا سافر که من همه چی عوض. لزوما اینجوری نیست که اون کمپانی قبلی بیان مثلا اینو با هم تیکه تیکه کنن. ممکنه استارتاپ ما بشه مثلا اون چیزه. خب که حالا من راجع به صحبت می‌کنم که کاری که ما، یعنی لزوما این نیستش که خیلی الان اینطوریه که اوکی یه چت جی پی تی رو قرار این باهاش صحبت کنی، حالا کی قراره این ترمینال رو ببره اونجا با کی بری چت کنی. خب نه، این یه دنیای جدیدی که همه چی عوض خواهد شد. خب و تو این دنیای مثلا کمپانی انویدیا خیلی کمپانی مهمی هست و من حدس میزنم خیلی مهمتر خواهد شد به خاطری که اون آرکیتکچر جی پی یو اونا صاحبشن، دیزاین تا حد بسیار زیادی که به اصطلاح همه چی روی اون قرار قرار بگیره که جی پی یو برای کسایی که نمیدونن اون واحد محاسباتیه، نمیدونم آره فکر کنم بهتره وارد دیزاین نشیم که میتونه مثلا چه میدونم میلیاردها چه میدونم این جی پی یو آره بهتر عدد نگم که اشتباه نکنم، فکر کنم 9/7 ترافلاپ بود 800 که الان H100 خیلی. من یه چیز بدم. کلا قدیم اگه یاد بچه‌ها باشه مثلا ما همه کامپیوتر که می‌خواستیم بریم کامپیوتر بخریم، گیمینگ کمپانی و گیمینگ کامپیوتر و اینا مثلا رفتیم یا اینتل بود یا AMD بود، اینا رو میگرفتیم و بعد همیشه هم باید یه کارت گرافیک جدا میگرفتیم. و من یادم تو زمان قدیم که دیگه گیم‌ها خیلی داشتن هیوی میشدن، گیم‌ها جی پی یو با جی پی یو خودشون اومدن، یعنی به خاطر اینکه فشار رو نندازن رو سی پی یو، ما گفتم آقا باشه ما اون فشاری که خودمون می‌خوایم تحمیل کنیم به سی پی یو رو خودمون هم داریم، به عنوان جی پی یو خودمون هندل می‌کنیم. بعد اتفاقی که افتاد این بود که این کارت‌های گرافیک و کلا بحث‌های گرافیکی خیلی پیشرفت کرد و ری تریسینگ و اینا به کامپیوتیشن خیلی بالا احتیاج داشتن. این کمپانیایی که داشتن مثل انویدیا و اینا که داشتن کارت‌های گرافیک می‌ساختن خیلی سرمایه‌گذاریشون روی ساخت جی پی یو که حالا تقریبا میشه گرافیک پروسسینگ ولی اندازه سی پی یو توان اجرایی داره و اینا قوی‌تر شد و از لحاظ قیمتی موقعی که سر بیت کوین و پروسسینگ و ماینینگ شد همه رفتن مثلا هی وقتی میرفتن میخریدن هی جی پی یو میخریدن، یعنی بیشتر یهو سهامش خیلی رفت بالا، خریداش خیلی رفت بالا و بعد یهو الان هم که به پروسسینگ پاور برای داستان هوش مصنوعی اینا خیلی احتیاج هست، یهو یه کمپانی به نظر من مثل انویدیا خودشو توی جایی دید که من انتظار داشتم مثلا AMD یا اینتل باشن، ولی مثل اونا بازی رو هم به سیلیکون اپل باختن هم به انویدیا یه کمپانیه که قبل از همه چی به قول معروف میگن کمپانی پدر مادرای اون یارو جنسن، خیلی آدمه جنریه و سالها 30 و خورده ساله که داره اینو لید میکنه و خیلی ویژن. من حتی رفتم تو آفیسشون که صحبت کنم با به اصطلاح وی پی هاشون و اینا، یه ساختمون بسیار قیافش خیلی به نظر من جالب بود و گفتن این ساختمون رو خود سی او نشسته دیزاین کرده، رفته دیزاینر رو رفته کشیده و تو نمیدونم هر چی سافر آرکیتکچری هست و آورده و گفته اینو من میخوام بسازم. میشه خیلی تو دیتیلا، حتی ما تو کینوتشون که رفتیم گفتن این خودش میشینه تک تک انتخاب میکنه که چه استارتاپی رو میخواد نشون بده. خیلی آدم رو دیتیل و ویژنری، میگم قشنگ یه استیو جابز دومیه به نظر من. این حالا بحث اولی که گفتی نمیدونم این ویدیوها رو چقدر برای بچه‌ها خوب اونا که تو پادکست گوش میدن کنه نمیتونم ببینم، ولی مثلا نگاه این حتی مال پارساله. خب این دیسکورد تو خاموش کن، من فکر کنم دیسکورد منه، بعد من میبینم همه رو بستم. یا دیسکورد هم مثلا من کویت کنم
بین این می‌بینی مثلا دیتیلای بین این نور و فیزیک و همه چی همش چیز دیگه، اینا همش مجازی غیر واقعی، درسته؟ اینا همه این همه محاسبه داره انجام میشه، این همه فیزیک داره، مثلا اون سایه ها رو داره در حالا این ماشینا به حرکت در حالا این همه این محاسبات این جی پی یو اولش برای این کار ساخته. ببین مثلا اینجا که این زمین میخوره خب کلی فیزیک در جریان دیگه، مثلا این صدای برخوردش به زمین چجوری بره که واقعی باشه، یا این خاکا چجوری به هوا بره که واقعی باشه، یا نمیدونم برخورد نور با این ذرات خاک چجوری، اینا چیزی که اصلا من حالیم نمیشه، بحث‌های رندرینگ و اینا. خب این کلی محاسبه داره، کلی محاسبات مثلا متریکسی و تنسوری داره که اصلا سی پی یو جواب نمیده. برای همین اصلا جی پی یو همون حرفی که خودت زدی، جی پی یو تشکیل شده و میبینی الان به کجا رسیده، با چه دیتیلی که تو اصلا نمیفهمی که تصویر واقعی. حالا فکر کنم یه جوری ساختن که بفهمی، ولی خب خیلی فانه دیگه. حالا اینی که داری راجع به اینا صحبت میکنی، من یه پادکست داشتم که ایران بودم ضبط کردم با حسین معزن که اصلا گیم استودیو داره تو ایران و کاراش هم واقعا خفنه و ما یه 2 ساعت 3 ساعتی راجع به تمام این داستان رندرینگ و ری تریسینگ و اینا گپ زدیم. یعنی برای اونایی که علاقه‌مندن من ریفرشون میکنم اون پادکست با حسین معزن هم ببینم. برای من خیلی جذاب بود، یعنی خودم با حرفای حسین نشسته بودم. اینا رو ساختن، خب بعد دیدن که این جی پی یو که میتونین توان محاسباتی خیلی زیادی داره، بعدن یه سری دیگه اومدن گفتن این به درد خیلی کار دیگه میخوره، مثلا محاسبات علمی، ساینتیفیک کامپیوتینگ که خب شما احتیاج توان خیلی بالایی داریم، مثلا ماتریکس های خیلی گنده رو میخواید هم ضبط، یه کاری که خیلی اتفاق میفته، مثلا ماتریکس های خیلی سایزهای خیلی گنده رو میخواید هم ضبط کنی، یعنی شما دات پروداکت بگیری یا هزار یک کار ریاضی انجام بدی، خب خیلی به درد میخوره. شروع کردن اونا از این استفاده کردن. بعد کسایی که کار ماشین لرنینگ می‌کردن شروع کردن کم کم استفاده کردن، گفتن ما تو ترینینگ می‌خوایم چه می‌دونم یه حجم خیلی بالای محاسبه رو انجام بدیم، خب رو سی پی یو جواب نمیده، بیایم رو اینا، و این یهو شد یه بیزنس خیلی گنده‌ای. خب که الان اون بیزنس قبلیه که کارت گرافیکی رو اسمش همچنان میگن جی پی یو، ولی خب اونو گرفته و هی داره این، حالا طبق اون قانون مور یا قانون هر بنده خدایی دیگه که اسمش رو می‌خوایم بذاریم، اینا داره هی قوی‌تر و چیز میشه، تا اینکه هر سال داره یک چیز جدیدی میاد و هی داره گرونتر میشه، هی داره قوی‌تر میشه. امسال یه چیزی دادن که اصلا این واقعا یک به قول چیز یک مثلا مثل یه چیز راکتور اتمی میمونه دیگه، اصلا اینقدر توان محاسباتی این وحشتناکه. اینا که می‌بینیم مثلا یه چیزی دادن به نام DGX پاد که یه جی پی یو جدیدن H100 که 3 برابر از نسل قبلی A100 که ما که اونا خیلی ماشین محاسباتی واقعا وحشتناک، این چیزی که تو میگم یه چیز اینقدیه، مثلا خیلی کوچیکه جی پی یو که 8 تاش توی همچین دستگاهی میخوره و این 8 تا با هم خیلی سریع صحبت میکنن، انگار شما 8 تا 24 برابر اون قبلی دارین تروپوت میگیرین و در نهایت اینا میره توی مثلا سرور فارمای این شکلی که یه چیز بسیار وحشتناک از قدرت محاسباتی. اگه عدداش رو مثلا بهتون بخوام بگم، نمیدونم الان چیز باشه، مثلا عددهای H100 رو من بخوام بگم، فکر کنم خیلی نمیدونم برای مردم چقدر این عددا جالب باشه، ولی میتونم من بعدا اینا به صورت داکیومنت شیر کنم براشون. شما نظر میگید مثلا چه میدونم
یه ماشینیه که حالا من ترجیح میدم به جایی که چیز کنم عدد دقیق فکر کنم مثلا یه داکیومنت من یه زمان درست کردم برای کسایی که بخوان به اصطلاح اینو کامل چیز کنم، اینو شیر میکنم، ولی فقط برای که یه دونه مثال بدم، این A100 که نسل قبلی به اصطلاح چیز بود، نسل قبلی این جی پی بود که ما استفاده میکردیم، 9.7 ترافلاپ. خب تعداد چیز هست، یعنی تعداد محاسبه فلوتینگ پوینتی که در ثانیه انجام میده که ترا میشه 10 به توان 12. خب 10 به توان یعنی 10 به توان 13 تا محاسبه رو تو ثانیه انجام میده، محاسبه فلوتینگ پوینت. حالا حساب کنید H 100 برابر اونه، هر کدوم از این پادا 8 تا از اونها میخوره و اون سرور یک چیز واقعا وحشتناکی، حجم وحشتناکی که برای این ترانسفورمرها، برای این آرکیتکچرها خیلی لازمه. خب حالا خلاصه برای که بحث خیلی هم مثلا چیز نشه، بحث خیلی تکنیکال نشه، خلاصه این اوپن ای آی این انجینیرینگ بادی رو ساختن. خب حالا دارم میگم اوپن ای آی هست، انویدیا هست که نه تنها این جی پی یو رو میتونه بسازه که انگار به اصطلاح فاندیشن تمام این ای آی کمپانی‌ها هست، اون سافر بالای اینا رو به اصطلاح اونرش هست، یه سافری به نام کوداس و یه سری سافر شبیه به اون که تو بتونی با جی پی یو صحبت کنی و بتونی محاسبات تو به اصطلاح کامیونیکیت کنی با جی پی یو که اون صاحبش انویدیاست و اونا میسازنش. به اضافه شروع کردن برای خودشون به سرور فارم زدن، کلاود سرویس زدن و سرویس های بالای کلاود زدن. خلاصه اونا وارد بازی خواهند شد. کلی استارتاپ جدید، حالا استارتاپ مثل خود ما که اصلا از یه بحث دیگه وارد ای آی شده، ما مولکول دیزاین میکنیم، مولکولای بزرگ تولید میکنیم به جایی که زبون تولید کنیم که حالا من راجبش صحبت میکنم. و این جنگ رقابت هر چی اسمشو میذاری خواهد ادامه پیدا خواهد کرد. به قول آرکیتکچری هم که من 2-3 سال پیش اینو پیچش میکردم به این ور و الان داره کم کم خیلی استاندارد میشه، اینه که کمپانی‌ها یه چیزایی میسازن به نام لارج لنگویج مدل که الان کلمه خوب خیلی مد شده همه جا، یعنی یک مدلی که خیلی بزرگه و یک زبان رو به صورت کلی میفهمه. خب یعنی مثلا در مورد جی پی تی نمیاد بگه که مثلا من متخصص مثلا شعرهای انگلیسی قرن مثلا 18 همم. خب میگه من تمام حرفایی که تو تمام زبان انگلیسی و به اضافه کلی زبان دیگه میشه همه رو میفهمم. ما راجع به مثلا بحث مثلا نمیدونم راجع به سیاست بوده یا راجع به شعر بوده یا 2 نفر داشتن رو اینترنت با هم چرت و پرت میگفتن، همه رو من رفتم لاگ کردم، کورپس های دیتاشو نگاه کنیم، بیسیکلی رفته تمام اینترنت رو خونده، هر کی هر چی نوشته، هر کتابی بوده، جدی، شوخی، جوک، فوش، چرت و پرت. یا یه چیزی دیگه مثلا در تکمیل حرفت بگم که برای خود من خیلی جالب بود، تو حالا یکی از ادوانتیج‌های گوگل هم شاید بتونی محسوبش بکنی، اینه که فکر بکن حتی همین یوتیوب، یعنی یوتیوب ترانسکرایب کردن تمام ویدیو به تکست، همون حرفی که خودت زدی در رابطه با رنج، کانتکست ویدیو ترانسکرایب شده به اضافه تمام کامنت ها، یعنی حرفی که اونا زدن و تمام نظرات آدما و نظرات مردم دونه به دونه، حتی از نظر عکس و ایمیج، هر فریم ویدیو یوتیوب یه عکسه، میدونی؟ و ببین چه دیتایی اون ور داره دیگه. حالا راجع به ویدیو و عکس و اینا میتونیم صحبت کنیم، هم یه بحث کم کم مدالیتی های مختلف وارد ماجرا خواهد شد و اون الان چیزیه که فوکس بعدی احتمالاً خواهد جنگ بعدی سر اونا. من میگم الان کسی یه استارتاپ بزنه که شورت ویدیو تولید کنه 15 ثانیه، خب یعنی استارتاپ ایدهش این باشه که من بهش میگم مثلا چه میدونم یه خانم و یه آقایی دارن مثلا از در مثلا رستوران خارج میشن، دستشون مثلا یه ساندویچه و یه بچه میاد بهشون مثلا جلوشون رد، همین. خب یه همچین تو یه چیز خیلی کلی بهش بدی و این 15 ثانیه ویدیو بده، ویدیو واقعی. هر کی اینو به صورت کمپانی بیلیون دلار، آره بچه‌ها اصلا دیگه میتونن ایمیجین کنن داستانشون رو موبایل درست کنن، مثلا فیلم رو موبایل جنریت کنی. آره که اتفاقا یه مقاله من امروز داشتم میخوندم که حتی توی همین چیزام راجعش صحبت کردن توی این آلین پادکست جدیده، که یه 3D آرتیست گفته بود من امروز که حالا مید جرنی مثل ورژن 4-5 اومده بود بیرون و اینا، گفت من رسما
شغلی که دوستش داشتم از دست دادم، به خاطر اینکه الان اینا خیلی بهتر از ما دارن 3D مدل اینا میسازن و اون کار لگ ورکر رو، یعنی ما دیگه بیشتر فقط داریم دانلود و اکسپورت و ایمپورت و از این کارا میکنیم تو شرکت. دیگه منو برای آرتیست 3D بودنم نمیخوان، میدونی. هنوز هم خیلی اول این ماجراست. هنوز من میگم از 10 روز صفرم این ماجراست. هنوز اصلا AI وارد اصل ماجرا نشدیم. خیلی آدم رو جا خواهد گذاشت. حالا راجع به بحث فلسفیش اینا میتونیم بشیم، ولی خلاصه میگم من خودم مثلا به نظرم کمپانی که استراتژیک ترین پوینت رو داره تو تمام این کمپانی راجع به AI کنار گوگل حداقل انویدیا است اگه مهمتر نباشه، و اونا دارن اون از پایین شروع کردن، از هاردور که نه دیزاین هاردور، چون فباشون اینا دست TSMC و سامسونگ و ایناست، دیزاین هاردور و بعد لایه بالایش که صحبت میکنه، لایه که به سافتور وصل میشه، و بعد الان شروع کردن خودشون AI میسازن، تو روباتیک خیلی دارن کار میکنن. خیلی کمپانی استراتژیک تریه. و منم حالا این تیکم نمیدونم مثلا کارهای ویدیو درست کردن اینا بعد جالبه، ما این کینوتشون هر سال یک کینوته که انگار یه ساعت CEO شون این جنسن میاد صحبت میکنه تکنولوژی. برای کسایی که میخوان ببینن ایج تکنولوژی دنیا داره به چه سمتی میره خیلی جالبه، چون همه چی رو میاد صحبت میکنه، از متاورس و نمیدونم AI و یه زمان کریپتو هم بود که کریپتو رو فکر کنم باش انداختن بیرون، کریپتو کلا از پایپلاینشون میاد صحبت میکنه و وسطش استارتاپ هایی که دارن کار جالب میکنن صحبت میکنن، که ما تونستیم امسال بریم تو اون تیکه. یه تیکش هستش که مثلا 10-11 تا استارتاپ AI رو معرفی، یکیش مثلا چت جی پی تی بودش، دو تاش فکر کنم از اوپن AI بود، یکیش ما بودیم توی هلث، که اینم من میخوام نشون بدم. خیلی یه نکته خیلی جالب، الان بحث نتورکینگ و اینا که کردیم، من بگم که نتورک ها چقدر با ارزشه. اصلا اینکه ما رفتیم توی این کینوت اینا رو یکی از بچهای لایو اینستاگرام من درست کرد، بعد 2 نفری که تقریبا بیشترین کارو کردن، یعنی این ویدیوها رو تولید کردن، حالا ویدیوها رو من نشون میدم، هر دوشون رو ما از اینستاگرام هایر کردیم، از کسایی بودن که تو اینستاگرام لایو بودن و ما باشون کانکت شدیم و اینا، که هم ایده مهندسی از اون اومد. این پروتئینای بزنین من نشون بدم، هم کسی که دیزاینر آره دیگه فارسی، نه منظورم که از ایران که نه، از ایران رفتن کیه این تیکه این جنسن هم. من کلا اصلا با این آدم خیلی حال میکنم جدیدن، احساس میکنم به قول یکی از بچه‌ها میگفتش که اگه این آمریکایی بود الان از ایلان ماسک و استیو جابز معروف‌تر شد. خیلی آدم مثلا مثلا خیلی دنیا رو داره درست میبینه و آینده رو داره درست میبینه. این تیکه‌ای بود که AI پروژکت هایی که مثلا جالبه رو نشون میدن. And to celebrate the achievements of the scientists and researchers that use it. I am a translator, transforming text into creative discovery. این چت جی پی تی بود. حالا این یا اپیه که روش سوار کرده که به اصطلاح اینو میاد تبدیل میکنه به مثلا نمیدونم 3D شیپ فلان. Movement into animation. انگار میاد پوزیشن آدم‌ها. این داره میگه که با AI کلا دنیا داره به چه سمتی میخواد، تو مثلا 12-13 تا جهت مختلف نشون بده که دنیا داره به چه سمتی میره. همه کارهایی که میتونید بکنید با این تکنولوژی. And direction into action. I am a healer. این قسمت پزشکی و هلثشه که ما توی بودیم. اولش مال آلفا فولد، مال گوگل، مال دیپ مایند. Exploring the building blocks that make us unique. Modeling new threats before they happen. And searching for the cures to keep them at bay. این تیکه ما بود دیگه. ببین سر همین 7-8 ثانیه شاید بگم تیم ما خب یه هفته درگیر بودیم، حداقل 2 نفر، من خودم هم حالا مثلا 2-3 روز
و حداقل 4-5 نفر از انویدیا برای 2 هفته و خب خود CEO. چیزی که یه درسی که برای من داشت این که کمپانی که اینقدر بزرگ میشه چقدر attention to detail داره هنوز. attention to detail در بالاترین تا پایین ترین سطح و چقدر کیر میکنن. خب سر این که آقا جان این مثلا پروتئینه که میچرخه ببینم یه سوال ازت بپرسم. الان کلا من همچنان هنوز اون ندیدم، یعنی جزء بوکمارکامه، قرار بودم اصلا ببینمش با تو راجعش صحبت بکنم. بعد ولی کلا الان انویدیا فقط به خاطر پروسسینگ پاورش داره روی این بازی ای آی سواره و یعنی این الان ویدیو تبلیغاتی از سمت، چون داره پروژه های ای آی بغیر نشون میده ولی خودشو داره به عنوان پروسسینگ پاور، یعنی این بیشتر گو تو مارکتشه، یعنی خودش کار ای آی نمیکنه لزوما ها، خودش هم داره کار ای آی میکنه. ببینید انویدیا پلتفرم کامپیوته که کل ای آی روش سواره. خب حالا بقیه هم چیپ دارن ولی خب اینا مارکت چیپ دست ایناست. خب انگار کامپیوت پاور دست ایناست. یک لایه بالای کامپیوت پاور که اسمش حالا کودا میگن، البته زیاد کودا بزرگترینشه، که اون اکوسیستم سافت‌وری که رو اون سوارم دوباره مال ایناست. خب که اون خیلی اکوسیستم مهمیه و خیلی طول کشیده دیولپ شده. روی اون خودشون دارن ای آی میسازن. مثلا با ما باهاشون همکاری داریم ولی از اون طرف رقابت هم داریم چون اونا دارن چیز شبیه کار ما رو خودشون هم دارن انجام میدن و در نهایت میخوان سرویس بفروشن. اینا تو لیرهای مختلف استک حضور دارن ولی چیزی که پولو داره امروز در میاره اون جی پی یو است و از فروش اون دارن پول در میارن و خب یه پی خیلی بزرگی داره استاکشون، یعنی مارکت فکر کنه اینا هنوز خیلی رشد کرد. خلاص چیزی ویدیویی که ما نشون دادیم اینجاست که تو مثلا دالی که مثلا باش صحبت می‌کردی بعد نقاشی می‌کشید، اینجا این انگار باش صحبت می‌کنی، این فیچرها رو می‌نویسی. حالا اینو من نشون میدم تو استارتاپ خودمون رو بیشتر ازش صحبت می‌کنم و این برات این شکل رو دیزاین می‌کنه. خیلی جالب اصلا این ایده این که این آروم آروم اینا بیان. خب این مدل رو که من خودم درست کرده بودم ولی این ایده که این تکستا بیان و این پروتئین آروم شکل بگیره کلا یک از انجینیرامون خودش این ایده رو کاماپ کرد که ایده خیلی به نظر من ناول و جدیدی بود. یعنی حتی مثلا دیپ مایند که مثلا شاید میلیون ها دلار صرف مارکتینگشون میکنن این ایده رو نداشتن که آروم آروم این بیاد و شکل بگیره و اون گرافیک دیزاینرمون با همین درست که هر دو تاشون هم میگم از همین بچهای ایران بودن که اومدن و از ترکیه هم کار میکنن و کسی که برد این ویدیو رو داخل انویدیا درست نشون دادم خب یکی از انجینیرهای انویدیا بود که دوباره اونم از لایو اومد، یا آقایی به نام فرشاد که من از همجاشون تشکر کنم. یعنی این اکوسیستما خیلی والیوبله. خب حالا یه بحثی که خارج بحثای ای آی چیز می‌خواستم بگم و بحث دومی که راجع به قول معروف attention to details میگفتیم سر تک تک سر این که این چجوری بچرخه بعد مورف بشه تو اون آبیه بالا، این تیکه که این می‌بینی سر این انقدر اینا ایده‌های ما رد کردن، ما رفتیم عوض کردیم چیز شد. و آره درس اینه که یه کمپانی انویدیا میشه که شما ایده‌های بزرگ داری، ویژن داری، خیلی بولدی، میری کارهای بزرگ میکنی ولی at the same time آخرش detail matters. خب یعنی مهمه که اکزیکیوشنات دقیق باشه، مهم اینه که کارهای انجینیرینگ رو خوب انجام بدی، مهم اینه که کیر کنی و مهم اینه که به قول معروف برای مثلا بهتر شدن هر روز 1 میلیمتر 1 سانتیمتر یه کوچیک تلاش کنی. من همیشه مثلا این مثال مسی رو میزنم، خیلی ساده است که مثلا تو توپو برداری محکم شوت کنی به سمت دروازه، ولی این که تو بیای تلاش کنی که مثلا با سرعت حرکت کنی، در حال حرکتی که بازیکن دفاعن ضربه رو بزنی کنار تیر دروازه، خب هر روز تلاش کنی که 1 سانتیمتر از دست دروازه‌بان فاصله بگیره، به تیر نزدیکتر بشه، از تیر هم نره بیرون. این یک استراگل و یک دیوانگی و یک مثلا عشق به مثلا پرفکت کردن کاراست که غیر عادیه و این خیلی شاید مهمتر، نمیگم مهمتره ولی حداقل ایکوالی
important تو این پروسس، این که تو بخوای بشی انویدیا دنیا، بشی گوگل، بشی ببین نمیدونم. آره و خیلی جالبه چون من خودم شخصا با دیفالت اتفاقا این تیکه آخر کرافتمنشیپ و اتفاقا من برام خیلی مهمه. یعنی تقریبا با تمام آدما و وقتی با تو با انجینیرها کار میکنی این پشن برای درست کردن مرحله آخر خیلی نیست. همین که پروداکت رو ساختن یا یه چیزی کار میکنه، این کار کردنه براشون کافیه. It's enough. میدونیم در صورتی که مثلا ما تو دنیای مثلا اپل اینا خیلی معروفه دیگه، مثلا این کرور رو میخواسته درست بکنه، حتی چیپا جا نمیشدن اگه میخواسته کانتینر یا این فریم دورشو بذاری که مثلا این مادربرد رو بذاری توش، رفته گیر داده که نه آقا انجینیرها باید این رو کات بکنن. و برای من همیشه هم سوال بود که چجوریه برای ما ته بازی اینقدر مهمه، یعنی ته بازی مهمه، ولی میدونی یک چی فهمیدم؟ به خاطر اینکه خودت الان با دیدن این روی این کمپانی یه حساب دیگه داری باز میکنی. قضیه همونه که میگن اگه میخوای بری ببینی یه رستورانی خوبه دستشویش تمیزه یا نه، میدونی. و به نظر من این ویترینه باعث میشه که تو از پشت صحنه هم یه آیدیایی بگیری. اگر به قول تو اینقدر دارن کیر میکنن روی اینی که اگر این داره میچرخه مورف بشه اون بالا، فیت بشه اینور، دیگه تو برو ببین پشت چیکار دارن میکنن، چه سختگیری اونجا داره انجام میشه. 100%. و تو تیست رو میفهمی، تو تکنیک رو میفهمی، تو دپس آدما رو میفهمی، کیر کردنشون رو میفهمی و کالچر رو ست میکنی. خب این که میاد این رو میگه، این داره به تمام امپلویاش میگه دقیقاً همین حرفی که تو میزنی، میگه آقا جان ببین اون میلیمتر it matters. خب کار این نیستش که تو یه چیزی تحویل بدی، که ببین وقتی کار یه لایه است، آره تو کار تحویل میدی تمام میشه میره، ولی وقتی 10 لایه است، مثلا یه کمپانی مثل این، اگه هر کی اون وسط 1 میلیمتر کج بره، اون بالا که میره، به قول چی میگن، بار فلان، یه ضرب مثلا یه چیزی یادم نیستش، تا ثریا میره و دیوار کج فلان، وقتی دپس میره بالا هیچی نمیره، هیچ به قول معروف هیچی سر جاش بند نمیاد. خب و خیلی مهمه به نظر من این یه فرق آدمایی که مثلا فیکن یا آدمایی که واقعا کیر میکنن همینه. من یادم یه زمانی مثلا من بچه بودم خودم، برای اینکه بدونم یه کمپانی اون موقع از سر وبسایت اینا رو میفهمیدی دیگه، میرفتم نگاه میکردم پیجای فورشون رو دیزاین کردن یا نه همینجوری یه پیج ارور الکی داره میندازه. آره حالا برای هر کی چیزای مهمه، ولی به نظر من آدمای جاهای دور خواهند رفت که یه چیزایی براشون خیلی مهمه و سر اون چیزایی که براشون مهمه کامپرومایز نمیکنن الکی. حالا یکی ممکنه اون فوره باشه، یکی ممکنه، حالا بگذاریم که این ویدیو اصلا یه ارزش، ببین ویدیو مال اپل، مال کنفرانس اپل که میذاره، من 11 میلیون تا تو یوتیوب ویو میگیره، این امسال 23 میلیون تا کینو تو میگی یا WWDC؟ آره خب حالا مقایسه داری میکنی، فهمیدم. این الان تا امروز 22 میلیون تا ویزیت گرفته. خب یعنی 2 برابر اون داره میشه، با اینکه این چیزا کمتر کانسومریه تا اون، ولی خب دیگه یه ویترینیه که دیگه داره میفروشه دیگه. من با بچهای خود انویدیا که صحبت میکردم میگفتن که ما مثلا یه ماه آخر یه جوری همه درگیر این ویدیوه، یعنی یه چیزی نیست، فقط یه ویترین نیست، یه اصانه خلاصه. و بعد اینکه اصلا بعدش ما رفتیم داخل کمپانی، رفتم صحبت کردم، من با وی پی هاشون صحبت کردم، چقدر کیر میکردن و چقدر میخواستن که کار کنم، این اکوسیستم ساختن. همه دوست دارم بگم ما پلتفرمی فلان، باید بری با آدما کار کنی اگه میخوای پلتفرم بشی. درسته فقط این نیستش که 4 تا سافتور چیز کنی. و آره خیلی اکسپریانس جالبی بود برای من. امسال هم که خب خیلی ای آی کرده بودن تو بوق و یه سری چیزای دیگه که پارسال تو بوق بود و گذاشته بودن کنار، بحث‌های متاورس و اگه هم متاورسی بود بیشتر بحث‌های پرکتیکال بود، یعنی اونجایی که توی مثلا نمیدونم جنس‌ها رو تکون میدن، توی بیشتر چیزی بود که به دنیای فیزیکال وصل میشد تا اینکه متاورس، که اونم من برام کم عجیب بود. حالا چیز آخری که من می‌خواستم نشون بدم این بحث‌های ای آی و اینا. ببینید ای آی این چیزی که برای خود من میگم مثلا 2018 که شروع کردم کار کردن اون نقاشی و اینا،
بعد خیلی فکر می‌کردم که چیکار میشه کرد که واقعا یه کاری بزرگتر از نقاشی درست کردن و تکست درست کردن و چت کردن و اینا با این AI کرد، با این جنراتیو AI کرد. من اون بحثی که دفعه پیش کردیم تو پادکسته که گفتم من این ابسشن رو دارم با اینکه عمر آدم رو زیاد کنیم. حالا تو مرحله اول خب یه ابسشن که همه آدما دارن که مریضی‌ها رو درمان کنیم، که کسی مثلا از سرطان نمیره یا کمتر بمیرن، خب یا چه میدونم حتی چیز خیلی ساده سرماخوردگی رو خوب کنیم و کووید واکسن بسازیم. چیزای حالا خیلی ساده هم نمیشه گفت یکی بتونه سرماخوردگی رو مشکلش رو حل کنه اصلا کل اقتصاد دنیا رو تکون میده، یا سرطان حل کنه. خیلی یه مسیری بود که مثلا شاید بگم 4 سال 5 سال من دارم توش میرم و برای کسایی که هیچی نمیدونن از بیولوژی این مسیری بود که من خودم رفتم و من خودم هیچی نمیدونستم و خیلی طول کشید برام. و اولین چیزش این بود که خب ما گفتیم اگه میخوایم بیولوژی رو بفهمیم کوچکترین واحد لایف، کوچکترین واحد زندگی چیه که میخوایم بفهمیم. و اولش من فکر کردم مثلا اوکی خب به عنوان یه مهندس شما میخواین یه موجود مثلا پیچیده رو بررسی کنین، یه کامپلکس مثلا سیستم رو میخواین بررسی کنین، میگردین ساده ترین فرمش رو بررسی میکنین و ساده ترین فرمش رو تحلیل میکنین. و اون زمان جواب من این بود که ساده ترین فرم لایف مثلا چه میدونم یه موشه، نمیدونم یه مثلا اول همیشه همه اینجوری شروع کنن، بعد نه خب اون یه موجود خیلی پیچیده‌ایه. بعد رفتیم گفتیم که بیاین مثلا یه باکتری رو مثلا مدل کنیم که یه موجود خیلی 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 کوچیک‌تره. بعد گفتیم نه مثلا از اون کوچیک‌تر ویروس که یه چیزی مثلا یه اسکیل خیلی کوچیک‌تریه. و بعد خیلی همزمان بود فکر می‌کنم با این کارهای آلفا فولد و اینا، شاید بشه گفت 3 سال پیش، همزمان با کووید هم که اوج گرفت، به این نچستیم که یه موجودی وجود داره برای کسایی که نمی‌دونم به نام پروتئین، که پروتئین در حقیقت بذارید من یه بار دیگه این شکلامون رو نشون بدم. پروتئین یک چیزی من میگم بین زندگی، بین زنده بودن و نبودنه. خب شما شاید کوچکترین واحد زندگی که مثلا ما هم میشناسیم سلوله، که هر مثلا به اصطلاح بافت بدنتون جمعی تعداد خیلی زیادی سلول داره، ولی داخل هر سلول شما tens of thousands، 10,000 نوع پروتئین هست که این پروتئین ها یه موجودات این شکلی هست. خب هر کدوم از اینا که می‌بینین یه مثلا این یه دونه پروتئینه، یا مثلا اینا یه همچین شکلی فرض کنید. خب که اینا چی هستن؟ اینا یک چیزی بین زنده بودن و نبودنن، یک مولکولن در حقیقت، یعنی چیزی نیستن که بتونن باز تولید کنن یا برای خودشون مثلا به طور مستقل زندگی کنن. یک مولکولن، یه مولکول بهش میگیم لارج مولکولز، مولکول‌های بزرگن که از مولکول‌های کوچیک‌تر تشکیل شدن، از آمینو اسیدها تشکیل شدن. این مولکول‌ها حالت ربات دارن، یک تاسک رو داخل سلول شما انجام میدن، یک کار خیلی کوچیک رو انجام میدن. مثلا یکیش کارش اینه که مثلا دیواره سلول رو مثلا کات کنه که مثلا کلسیم وارد سلول شما بشه. یکیش ممکنه این باشه که بره مثلا به دی ان ای تون بچسبه، فلان کارو با دی ان ای کنه. مثل یک سلول رو یک کارخونه تصور کنین. اینا سربازای داخل اینا نیروهای کار داخل کارخونه، خب که ربات طورن، هر کدومشون یه کار خیلی ساده رو انجام میدن. و همونجوری که تو این شکل‌ها می‌بینید شکل‌های خیلی مختلفی دارن اینا، و بر اساس شکلشون هر کدوم یک کاری انجام میدن. مثلا فرض کنید یکیشون اره است، یکیشون پیچه، یکیشون مهره است. اینا دارن با هم دیگه اون داخل رو و خیلی اتونوموس هم هستن، خودشون کار خودشون رو انجام میدن. ما به این نتیجه رسیدیم و خیلی دیگه هم فکر کنم همزمان به این نتیجه رسیدن، خیلی هم زودتر از ما، خیلی دیرتر از ما، که اگر قراره شما بخواید عمر آدم رو زیاد کنین، یا اگه بخواید سرطان رو خوب کنین، بخواید داروی سرطان بسازین، هر کاری تو این چیز بکنین، اولین موجودی که باید حل بشه بفهمین اینه پروتئین ها و به قول معروف لارج مولکول ها. لارج مولکول هایی که آمینو اسید بیس هستن که این کاتگوری رو بهشون میگیم پروتئین، که انگار این یه حالت تسبیح طور دارن. الان وارد استراکچرشونه. این رو بفهمین. اول اینکه بفهمین رفتارهای اینا چجوریه، چجوری کار میکنن تو محیط‌های مختلف، چه مثلا ریاکشنی از خودشون نشون میدن، و دو بتونین که اینا رو دیزاین کنین.
مثلا بگیم فلان مولکول برای من بساز که فلان کار رو انجام بده. خب این کار اگه انجام بدی شما میتونید وارد زندگی شین، وارد لایف شین و ریپروگرامش کنید. یعنی فلان یه جایش خراب شده شروع کنید درستش کنید. مثلا من یکم راجع به این چیزا خیلی نمیخوام صحبت کنم، ولی این به نظر من هم یکی از جذابترین اتفاقاتیه که میتونه بیفته. یعنی هم نقش AI دیگه خیلی مجازی نیست با دیزاین کردن پروتئین‌ها یا حتی مثلا پیدا کردن وریانت‌های مختلف و حتی میوتیشن انجام دادن و این داستانا، و همین که واقعا ما انسان‌ها نیاز داریم، یعنی این سرعت بیولوژی رو یکم بیشترش کنیم، چون تکنولوژی خیلی سریعه، بیولوژی خیلی یواشه و الان من فکر کنم این چانس رو پیدا می‌کنیم که یه تغییرات بنیادی بدیم که البته احتمالاً هم میزنیم میرینیم تو خلقت ها، ولی حالا باید ببینیم چی میشه. hopefully not. اصلا این به نظر من مهمترین و جالبترین کاری که اصلا مثلا من اگه این درست کسی رو مسیج کنه نصف آدمای دنیا باید بیان روی این کار کنن و نصف پول ها و انرژی ها باید بیاد روی. بریم مثلا این شکل رو من توضیح بدم. ببین این سلوله. خب حالا برای کسایی که تو پادکست متاسفانه نمیتونن ببینن، کسایی که آدیو نگاه میکنن، این سلوله. خب روی دیوارش همینجوری که اینجا میبینید یک سری چیزایی مثل رسیور ماهواره وجود داره. خب که مثلا تو این مثال خاص اینا گروث فاکتور مثلا چیزن، ریسپتورن. یعنی چی؟ یعنی کارش اینه که مثل دیش ماهواره میمونه که بدنت وقتی میخواد به این سلول پیام بده که ای سلول تو بعد مثلا خودت رو رپلیکیت کنی، بعد چند تا از خودت تولید کنی که رشد کنه اون ناحیه مثلا یا به هر دلیلی، یه دونه سیگنال، یه دونه هورمون گروث سیگنال رشد میفرسته به این چیزه و این ریسیور این ماهواره اینو جذبش میکنه و از اینجا میفهمی که خودشو باید دو تیکه کنه. خب حالا اینجا چه اتفاقی میفته؟ حالا اینجا اگر که این ریسیور تو به نوعی اوور اکتیو بشه، خب یعنی بیشتر این سیگنال رو جذب کنه، بیشتر از اون حدی که باید جذب کنه، تو سرطان میگیری. چرا؟ به خاطر که تو سیگنال رشد بیشتری میگیری، شروع کنی هی یکی یکی خودت، بعد بچه‌هات هم دوباره این ماهوارهشون این دیششون خرابه دیگه، درسته؟ دیش یعنی اوور اکتیو، اوور فعال شده، بعد این هی خودشو باز تولید میکنه، سرطانی میشه اون ناحیه. خب این خراب شدن، این کج شدن این یارو دیشه یه پروتئینه. خب یه لارج مولکیوله که مثلا درش باز، حالا اینجا دارم خیلی اوور سیمپلیفای میکنم، خب مثلا کج شده یه جوری و داره اشتباه کار میکنه. تو 1001 کار میتونی الان باید بکنی. خب میتونی مثلا یه توپ مثلا شبیه اون گروث هورمون طراحی کنی که بره این کجا رو پیدا کنه، بره توشو پر کنه. این از مثلا محدود خراب دارم به عنوان چیز میگم، به عنوان ایده همینجوری رندوم میگم. میتونی بری یه چیزی پیدا کنه که بره اینا رو پیدا کنه و منفجرشون کنه. هر سلولی مثلا از اینا داشت، یا بزنه این گروث چیزا رو از جا بکنه، یا مثلا بزنه کل سلول رو نابود کنه. خب یا میتونی بری اصلا اون تعمیرش کنی. خب بری یه دونه پروتئین جدید مثلا جاش، همه کار میتونی بکنی. خب there is no مثلا چیز لیمیت. اگر بتونی این ربات ها رو ریدیزاین کنی، خب و وارد اون ماجرا بشی، پروتئین های جدید ریدیزاین کنی. یه نکته قشنگ این ماجرا که داستان خیلی جالب میشه که این که و کمک کرد که خیلی پیشرفت کنه و مثلا استارتاپ مثل ما شکل بگیره و خیلی کمپانی‌های دیگه، این که این پروتئین ها ساختار شدیداً شبیه زبون هایی که آدم صحبت میکنه دارن. یعنی یک رشته ان در حقیقت. بذار ببینم این چرا داره چرت و پرت میشه. ببین پروتئین اینجوریه. خب یه حالت مثل تسبیح داره. خب یک سیکونس، یه رشته است که 20 جور مولکول مختلفن که به هم میچسبن. وقتی چسبیدن این تو فضا جمع میشه برخلاف بر اساس نوع مولکولا و اون شکل 3D که نشون دادم تو اسلاید قبلی رو به خودش میگیره. نکته اینه که همون جوری که مثل همون تکنولوژی چت جی پی تی، همون ترانسفورمرها که میتونن اون رشته کلمات رو تحلیل کنن و همون مثالی که زدم مثلا میفهمه که الان این داره راجع به یه نفر میخواد سفر کنه به نیویورک، میتونه این لانگ رنج اینا رو انالایز کنه و روابطش رو به هم بفهمه. شما که همون تکنولوژی رو استفاده کنی و روابط بین مولکول ها رو بفهمی. خب بفهمی مثلا مولکول شماره 53 با مولکول شماره 237 این دو تا دارن با هم صحبت میکنن، یه جاذبه بینشون هست و اینا مثلا میخوان به هم نزدیک شن. بعد مولکول مثلا 172 این وسطشون اومده مثلا داره فشار میده به این سمت،
همه اینا رو میتونی بفهمی. خب و در نهایت بیای این شکل رو پیش بینی کنی. کاری بود که آلفا فولد کرد و کاری که ما میخوایم فراتر از اون انجام بدیم اینه که بیای با این صحبت کنی. دقیقاً مثل همون کاری که مثلا تو دالی داره انجام میشه. بگی آقا جان من یه مولکولی میخوام که این ویژگی‌ها رو داشته باشه، مثلا تو فلان درجه حرارت مثلا فلان رفتار از خودش نشون بده. کاملا همون تکنولوژی، یعنی کلا فیزیک و شیمی و بایوکمیستری و بیولوژی همه رو بریزین دور. یه سافت‌ور، یه دیتاست، یه دونه ماشین لرنینگ. خب دقیقاً همونه، هیچ فرقی نمیکنه، فقط دیتا داره از یه جای دیگه میاد و تو میای این موجودات رو طراحی میکنی. الان ما این چیزی که ساختیم، این یکی از پروداکت های ماست که مثلا نشون بدم. اینجا یه سری از این مولکول های بزرگی که مثلا ما دیزاین کردیم. خب که مثلا این یکمی شکل رو الان خرابش کردن. ببین این خاکستریه مثلا یه پروتئین واقعیه. خب ما این پروتئین رو به مدلمون نشون نمیدیم، به آیمون، فقط ویژگیاشو میخونیم و میریم رو پروتئینای دیگه ترین میکنیم. بعد میگیم بیا با این ویژگی‌ها برای ما پروتئین بساز به مدلمون. خب مثلا این پروتئین، مثلا مدل ما میره اینو تولید میکنه، ببین چقدر نزدیک به خاکستری است. یعنی خودش میره این بیولوژی رو میفهمه. خب ما این اینپوت ها رو بهش میدیم که اینا یه سری کلمه است که اصلا من خودم که اصلا نمیفهم چیه. آدمایی که بیولوژیستن خیلی به سختی میتونن این مثلا 50 تا کلمه رو میخونه. خب مثلا primary metabolic process، regulation of cellular process. خب مثلا این چیه؟ مثلا میگه DNA binding، مثلا میگه یه مولکولی بساز که مثلا تو DNA binding برای من مثلا کمک کنه، یا regulation of مثلا biosynthetic process. مثلا من نمیدونم این چی هست. خب دقیقاً همونجوری که داری باز چت جی پی تی صحبت می‌کنی یا با خب ببینم کوشر، تو اگه بتونی این مدل‌های پروتئین رو بسازی، بعد چجوری تو دنیای فیزیکلی اینا رو درست می‌کنی؟ اون تیکش مسئله نسبتاً حل شده است و اون تیکه‌ای که استارتاپ ما نمیخواد وارد اون داستان شه. اون تیکه نسبتاً اونو اصلا تخصص منم نیست، ولی مثلا اینترودیوسش میکنن. این یه چیز هست به نام داگما اف بیولوژی. تو این دی ان ای تبدیل میشه به آر ان ای، آر ان ای تبدیل میشه به پروتئین. تو این رابطه خیلی ساده ایه. خب پس هر چیزو طراحی کنی راحت میشه ساخت. اون تیکش مسئله نسبتاً حل شده، یه جا برای ایمپروومنت داره، ولی باتلنک این کاری که الان ما داریم، قسمت پیچیده این کاری که ما الان داریم انجام میدیم، یعنی این که شما این موجوده رو دیزاین کنی. این میره انگار، ببین مثلا این شکلی که الان داری میبینی، خب بذار مثلا چند تا دیگه میبینیم مثلا شکل مختلف رو ببینید. این نمیدونم چرا این کم کج و موجه شکل صافت‌تری بیان. این شکل خب مثلا این قرمزه، مثلا این ای آی قرمزه گند زده. خب مثلا این اعداش هم پایین‌تره اینجا. این آبی هم خرابکاری کرده، بقیه میبینی قشنگ شکل رو در آوردن. تو انگار توصیف کردی که من چه مولکولی میخوام، این فهمیده که یه همچین شکلی باید در بیاره. خب این شکل اون داخل یه کاری انجام میده. خب این که این شکلی شده، مثلا تو 100 میلیون سال مثلا تو بیولوژی رفته تلاش کرده به این شکل رسیده. خب مثلا توی چه میدونم جد ما مثلا چه میدونم توی یه کرم هم نه، حالا مثلا یه باکتری، یه چیز، یه موجود خیلی خیلی پریمیتیوی رشته این موجود رو اختراع کرده. خب طبیعت که مثلا این کارش یه کار عجیب غریب، مثلا این کارش بوده که بره به دی ان ای بچسبونه، مثلا بیارش از وسط سلول کنار، یه کار عجیب. این اختراع شده. خب این که اختراع شده تو صدها میلیون سال هی کپی شده. بقیه گفتم واو مثلا این فلان کار انجام میده، مثلا اون کرمه رفته از رو اون کپی کرده، اون کرم بزرگه از اون، بعد ماهی رفته از رو کرمه کپی کرده، بعد مرغابی از رو ماهی کپی کرده. خب حالا این هر کدومش مثلا 100 میلیون سال طول کشیده. اینا اومدن این فانکشنال کپی کردن داخل سلول و در نهایت این سلول آدم شده که این موجود خیلی پیچیده است. خب که خیلی خیلی نزدیکه. اینا یه درصد خیلی زیادی از این پروتئینا شیر بین تمام موجودات زنده، حتی بین ما مثلا با گیاها هم شیر. خلاصه ما داریم اون راهی رو که همون حرفی که خودت زدی، راهی رو که بیولوژی مثلا تو 10 میلیون ها تو 100 میلیون سال رفته، داریم یک شبه داریم میریم. خب یعنی داریم دیزاین میکنیم و نه تنها اونا رو دیزاین میکنیم، راههایی رو که بیولوژی نرفته. و حدس ما و ایده کمپانی ما اینه که خیلی راهها رو نرفته و دلیل هم داشته که نرفته. مثلا درمان سرطان مسئله‌ای بوده که بیولوژی باش درگیر نبوده. این مسئله جدیده. مثلا 100 ساله مثلا حالا چه میدونم فلان نوع سرطان به خاطر لایه اوزون یا هر دلیلی که نمیخوام وارد بشم، چیزی نیست. اینا تو رنجای مثلا
عددهای 10 میلیون سال و 100 میلیون سال داریم تو اونجا صحبت می‌کنیم. اینجا داریم تو رنج 10 سال. به اضافه اینکه اصلا بیولوژی دنبال این نبوده که عمر ما رو بکنه 500 سال 1000 سال، به نفعش نبوده. اِوولوشن دنبال تولید موجوداتی که فقط مصرف کنن و ما آدم موجودات مفخور و ریسورس بر. حالا ما که بچه‌ام تولید نمی‌کنیم که یعنی اصلا هیچ فایده‌ای برای این بیولوژی نداشتیم. خیلی خوشش نمیاد از ما که مردم حضرته نه منظور من و توییم. آره دیگه چیکار کنم داریم پادکست تولید می‌کنیم. دقیقاً. یعنی بیولوژی از نظر بیولوژی ما خیلی موجودات بیخودیم، نه بچه تولید میکنیم، همینجا میخوریم و میخوابیم و فقط تو پادکست تولید میکنیم و میخوایم زیاد هم زندگی کنیم، درختارم میخوریم و نمیدونم گوشتارم میخوریم و همه چی از داریم مصرف میکنیم، هیچی هم از اون ور به اِوولوشن چیز گویا تولید نمیکنیم. حالا تو اینو فرض کن چت جی پی تی و اینا برداری دیفاین کنی که برای من یه موش بساز که چشای گربه داره، خرگوش، از اون ورم برات واقعا پروتئینت هم دیزاین کنه، اون ورم بدی برات تولید کنه. ببین ما چت جی پی تی اونیم دیگه دقیقاً. یعنی این آخه چت جی پی تی دیگه اون کلمه‌های چت جی پی تی خیلی جنریکه. خب اون کلمه رو وقتی بیای تخصصیش کنی میشه این. آره. اون حرفی که گفتی حالا چامات گفته فلان و اینا، میگم یعنی AI صرفا اون یه مودالیتی از دیتاست. اتفاقات دیگه خواهد افتاد تو دنیا که یکیش اینه که به نظر ما جالب ترین قسمتشه. و در نهایت حالا چیزی که ما ساختیم تو اینجا یه دونه الان این کدینگر رو میبینی تو. ما یه زبان برنامه‌نویسی ساختیم که شما میتونید اینجا قشنگ پروتئین دیزاین کنیم. مثلا میگیم پروتئین اینیشییت کن، یه زبان یه شبیه مثلا نوتبوک انوایرمنت، میگیم این ویژگی‌ها رو بهش اضافه کن، جنریتش کن، بعد فولدش کن. فولد یعنی شکل 3D شو من بده. بعد فانکشن‌های دیگه بهش اضافه کن. مثلا یه پروتئین 1 داری، پروتئین 2 داری، دوتاشو فولد کن، دوتاشو بذار بالای هم، شکلش رو من بده. مدل‌های 3D که بقیه کمپانی‌ها درست کردن اینا رو اینجا اضافه. انگار یه چیز شبیه چت جی پی تی دیگه کاملا. یه محیطیه که دیگه داری کامل پروتئین از صفر، یه آشپزخونه است که تو دیگه میسازی و سرهم میکنی و بهش اینو اضافه میکنی، اون اضافه میکنی، اینو سرش میسازی، این ربات رو میسازی و در نهایت اتفاقی که خواهد افتاد این ربات، حالا بحث MLش رو بگم، فاین تیون خواهد شد برای انوایرمنت های مختلف، مثلا برای دی ان ای بایندینگ، برای نمیدونم برای اپلیکیشن های مختلف و در نهایت روی اونها سرهای خواهد نشست که دارو خواهد بود، که مثلا داروی مثلا درمان فلان سرطان. خب که الان ما داریم مثلا با کمپانیای بزرگی که این داروها رو میسازن داریم صحبت میکنیم که باشون پارتنرشیپ درست کنیم. مثلا با مرک داریم صحبت میکنیم، با گیلی، حالا نمیدونم توی پادکستم شاید من نباید راجع به این چیزا صحبت کنم، که به اصطلاح اینا رو بسازیم. و من دنیا رو اینطوری میبینم دیگه، توی مثلا برای سال 2030 این ساخته بشه. به نظر من این پلتفرمیه که به قول معروف من مثلا بالا پایین کردم بعد این زندگی، دیدم اینجا من خودم رو اینجای دنیا قرار بدم، خودم رو به قول معروف I make myself the most useful برای هرچی. خیلی من به فلسفه و اینا خیلی اعتقادات چیز ندارم، یعنی خیلی هدفی تو اصلا اعتقاد نیست، کاری که داری میکنی یه نوعی ازشه. حالا چجوری میخوای تو تعریف کلمه بهش بگی حالا میشه یه داستان دیگه. یه سوال، تو الان بیزنست، الان این کمپانیت فعلا که شما رونیو جنریت نمیکنین، درسته؟ روی پول فاندینگ دارین آرندی میکنین؟ ما 100% رونیو قراره جنریت کنیم، ولی رونیو هم که جنریت میکنیم بیشتر برای اینه که اینوستورا رو چیز کنیم، نشون بدیم که ببینیم مثلا برای خیلی این داستان لانگ ترم تر از اون استارتاپی که مثلا بخواد الان حالا چه میدونم با انیوال رونیو اینا بخواد الان مثلا ایوالویت بشه. هدف از این که مثلا ما با مرکم قرارداد می‌بندیم که اگه به من بود من میگفتم مثلا اون کارو نکنیم، ما فقط رو ماشین لرنینگ و روی ساختن این مدل‌ها فوکس کنیم، همون کاری که اوپن ای آی کرد. ولی هدف اینه که برای اون اینوستوره میگه من از کجا بدونم شما کلا جفنگ نمیگین. خب این که شما این قرارداد با مرک دارین، من یه چیزی دارم که اوکی خب حالا اینا یک والیدیشنیه. خب اگه نه از نظر بیزنسی this is very far from، ولی خب مثلا ایشالا ترانوس بعدی نشی، الیزابت هولمز نشی. نه الیزابت هولمز ببین نباید آدم I know که
ببین خوبه که آدم فکر کنه بهش، ولی خیلی نباید بترسید. الیزابت هولمز آدم یکم آره چیز آره بود، یادم مینیاک بود. چی؟ مینیاک بود یارو. ولی که یاری میفهمم چی کار میکنه خودم میتونم جاش بذارم، ولی خب خیلی مسکه دیپ تر از این صحبت ها بوده قضیه. من رو لایو اینستاگرامم یه بار یکی از امپلویاشون آوردم که یه خانومی بودن که خیلی جالب صحبت کردن، اصلا یه چیز عجیب غریبی از این الیزابت هولمز من گفتش، خیلی جالب بوده، دیتیلای اصلا از زندگی. نه آدم آره خلافکاری بوده فاندامنتالی، یعنی ما خیلی اونطوری نخواهیم شد، ولی خب کامنت تو میفهمم، یعنی توی یه جای خیلی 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 عجیبی پا گذاشتی. شما آره و احتمالاً هم حالا میگی فلسفه، ولی به سوالای اگر همینطوری که میریم جلوتر ممکنه بتونی خیلی اتفاقی، یعنی به نظرم تصمیمای خیلی سنگینی خواهد بود. ولی اینی که داریم اینوستورامون این فازشو نمیگیره، تو یعنی پس شما تیپ اینوستوراتون اینوستورن که توی این حوزه دارن اینوست میکنن و میدونن که یه رودمپ. ما تا حالا یه چند تا سید راند کوچیک ریس کردیم. الان خیلی هات شد. الان اینجوریه که من مثلا اینوستورا همینجوری ایمیل میزنن کولد که ما میخوایم میت کنیم، من مثلا چه میدونم 2 هفته دیگه 3 هفته دیگه. ما اینوستور مثلا اولمون یکی بود که مثلا اینوستور اوبر بود، بابی یزدانی که ایرانی هم هست و یعنی برگردش ایرانی ولی از ایرانیه که فارسی هم صحبت نمیکنه و اینوستور اوبر بود و اون خوشش اومد، گفت من میفهمم که مثلا این داستانه شما سافر کمپانی ولی یه مارکت داریم وارد دنیای فیزیکی میشین، این تیکر رو میفهمید. اینوستور بعدیمون اکچولی مارتین معرفی کرد که اونم همینجوری بود. الان ما داریم صحبت میکنیم با اینوستورهای استراتژیک. من چیزم اینه که برنامه‌م اینه که ما یه راند مثلا ای راندمون رو که خیلی بزرگتر باشه با اینوستورهای استراتژیک، عددامون هم اینجا نگفتیم الان for many reasons، مثلا تو Q3 یا Q4 امسال که احتمالاً از انویدیا مثلا شاید بتونیم پول ریز کنیم، از یکی دو تا از این کمپانی بایوتکیا پول کم استراتژیک تر باشه، یکی دو تا هم از این سیلیکون ولی ویسیا. وسط کارم یه چند تا مثلا احتمالاً همینجوری دوباره مثلا ریز میکنیم اعدای چیزتر. مارکت هم که خب فکر کنم میدونی خراب بود، ولی برای ای آی خیلی یعنی پروژه گوگل چی شد؟ کالیکو که ریکرزول هم یه زمانی رفت توش، نمیدونم همچنان هست یا نه. الان که دارم نگاه میکنم میبینم سی اوش اینا اصلا تو صفحه لیدرشیپش نیست. کالیکو و وریلی که 2 تا پروژه بزرگ گوگل بودن که بیلیونی پول ریختن توش، که به نظر من از همون اول، حالا نظر من در این مورد در بعضی موارد نظرم مهمه، در این مورد خیلی نظرم مهم نیستش، جایی که من میدونم و میگم، جایی که این لزوما تخصص من نیست، ولی به نظر من به قول معروف dead on arrival بود اون پروژه ها. یعنی از اینایی بود که رفتن یه پول گنده رو ریختن و یه سری آدم با اسمای بزرگ رو هایر کردن و گفتن بیا مثلا ما رو عمرمون رو 10 برابر کن. اینجوری کار نمیکنه دیگه. تو باید بری ببینی انجینیرینگ چی، همین کاری که ما کردیم، بریک داون کنی مسئله رو و صفر شروع کنی. گوگل یه تیمی داره که خیلی خفنه که ما فکر می‌کنیم بزرگترین رقیب ما تو، که همون کینوتر هم که گذاشتم تیک اول اونا رو نشون داد، آلفا فولد، که الان رفتن یه به اصطلاح دیپارتمانی به نام، یه گروهی شدن به نام آیزومورفیک لب که آدمای دیپ مایندن. دیپ مایند همون تیم بود که بازی گو رو حل کرد. بیسیکلی دیپ مایند و اوپن ای آی این دوتا رقیب هم بودن دیگه توی کارهای خیلی خفن ای آی، سالها که دیپ مایند و گوگل خرید. و اصلا دیپ مایند هم از 2-3 سال پیش خیلی خیلی فوکس اصلی گذاشتن رو پروتئین دیزاین و الان هم رفتن توی گروهی به نام آیزومورفیک لب زیر گوگل، زیر آلفابت، و اون دمیس سابیس که سی او شون بود فکر می‌کنم کلا رفته توی آیزومورفیک لب و دارن روی این کار میکنن و خوبم کار میکنن. اون تیم بسیار قابل و به قول معروف من انتظار دارم به زودی یه چیز خیلی جالبی بدم بیرون. بسی عالی. کوشار میدونم که صدات مداد داره میره، بدم داره میره ولی دوست دارم حالا توی پادکست های بعدی یه مقداری خیلی دیپتر برام بازش بکنی، چون به نظر من خیلی این بحث پروتئین دیزاین و کلا کمپانی خودت اصلا به نظرم یه اپیزود کامل بعدش اختصاص بدیم، قشنگ اسکرین شیر بکنیم و بریم تو بحر قضیه. آره من تا حدی که فکر کنم دیگه مثلا من که راجع به این موضوع که
میگم صبح تا شب زندگیم این پروتئیناست. حتی من جوری که خودم رو میبینم احساس میکنم که میخوام تکنیکالم بمونم. یعنی من ترجیح میدم به جایی که برم یه سری آدم تکنیکال بیارم بدم دست اونا و خودم بشم سی اویی که مثلا فقط کار بیزنسی کنه، ترجیح میدم من سی تی او تورتر باشم، کار تکنیکال دستم باشه، برم یه آدمی بیارم که بیزنس و پارتنرشیپ و آپریشن رو بگیره، یه سی او تویی که انگار کارای سی او رو در حقیقت اون میکنه ولی اسمن من سی او باشم. دنبال یه همچین داستانی هم. Good luck به عمران. ولی میدونم چی میگی، یعنی این best of both worlds دیگه، یعنی از هر دو تا دنیا بهترینشو برداری، ولی خیلی سخته. یعنی آدمی پیدا ولی بکنی خب فکر کنم مثلا چه میدونم ایلان ماسک تا حد این کارو میکنه، زاکربرگ تا حد خیلی زیاد این کارو کرد دیگه، شیر سندبرگ ران میکرد آپریشن. شدنیه، باید بسازیم اون نفر رو. اینجوری نیستش که بری اوردرش بدی مثلا آمازون برای من شیپ کنی یه سی او مثلا فلان. باید یه آدم خیلی خفن باید پیدا کنی که تالنت رو داشته باشه و بشینی باش بسازی یا بهش آزادی بدی، پر پرواز بدی و فلان، بذاری برای خودش پرواز کنه. تو خیلی دنبال همین. ولی الان من تجربه هایرینگم الان خیلی سخت شده به نظرم. یعنی زمان قدیم که تو تعداد آدمای زیادی می‌خواستی کمپانی اصلا کلا گنده می‌شدن و آدم‌ها رو می‌کردی، خب آدم خیلی هایر می‌کردی. الان تو واقعا فوق‌العاده آدمای سافیستیکیتد می‌خوان که تمام این سافر و هاردور و اینا رو هم بلد باشن، خودشون بدونه که این تو می‌خوای یه کاری که یه تیم قبلا 4 5 نفر رو می‌کرد، یه نفر رو پیدا کنی، ولی یه نفری که بلده به کجا نگاه کنه، میدونه با این سافر و با این سافر و با این سافر دیگه نیاز نداره 3 نفر آدم داشته باشه. میدونی یه مارکتری که قدیم تو می‌خواستی مارکتینگ بکنی باید یه گرافیست بهش میدادی و من بعد یه نفر بهش میدادی که مثلا بره سوشیال برات پست کنه و یه نفر برات ویدیوها رو کات بکنه. الان توله رو ولی یه مارکتر خفنی میخواد که توله رو هم بشناسه، میدونی بدونه که 4 5 تا تول ای آی هست که الان میتونی کات باش بدنی، خودش اتوماتیک کپشن کنه، خودش اتوماتیک اسکیجول کنه. اصلا اون که به نظر من دنیا معطل یک عده آدم یکیش کاری نمیکنه تمام کمپانی. من فیسبوک هم بودم دیگه، کمپانی که معروفه که خیلی مثلا ول ران و اینا میدیدم دیگه. راجع به گوگل هم همینو میگن، 5% آدم‌ها شاید دارن همه کارا رو میکنن، شاید تا بگیم 2%، بقیه هم اونجا دارن انگار یک تیکه رو میبرن جلو. اون من خیلی اعتقاد دارم به تعداد کم آدم خیلی خفن، اون آدم خیلی خفنه همه کارا رو میکنه، کامیونیکیشن چیزارم 1/10 میکنه، لودم 1/10 میکنه، سرعتم میبره. یه آدم خوب بنز یک لشکر، واقعا لشکر خیلی بود موافقم. ریموت هم که خب خیلی اجازه اینو داده که بتونه اون آدمه رو بری از توی زیر سنگ یه جای عجیب غریبی پیدا کنه، یک آدمایی که به نظر اصلا رزومه شاید رزومه‌شون هم آره ولی اونا هم ترجیح میدن خیلی هاشون که یعنی اینی که ما بریم آندر رادار اونا، بریم زیر رادار اونا و براشون هم اکسایتینگ باشیم و بتونیم هم افوردشون هم بکنیم هم سخته. یعنی آره من خودم هنوز نتونستم خودم ببرم جلو رادار اون آدمایی که فکر میکنم خیلی خفنن. یه چیز دیگه که من مثلا دوباره میگم مثال فوتبالی شب خیلی زیاد زدم، این که من همیشه اعتقادم اینه که آدم خوب دیدی هایرش کن، حتی اگه رو پوزیشن اشتباه داری هایر میکنی. خب get the right people on the bus. آره من مثلا میگم به قول معروف مثال فوتبالیش میگم اگه مثلا تیمتون 2 تا دفاع چپ داره، یه دفاع چپ دیگه خوبم دیدی هایر اشکال نداره، 3 تا دفاع چپ، بعدن حالا یا اینو میذاری یکیشون رو میذاری یکم بره راست بازی کنه، یکیشون رو میذاری جلو، یکی رو میاری عقب. آدم خوب کمه. خب آره هیچ وقت برای پوزیشن نباید هایر کنی، باید برای آدم خفن هایر کنی. هر کی دیدی خوبه بگو بیاد. اگه مثلا همه رو داری حالا دیگه از یه جایی به بعد، ولی البته دیگه میگم من الان این مایندست رو من داشتم هنوزم دارم. پول نیست با این وضع مارکتی که الان داریم میبینیم دیگه این بریز به پاشا رو نمیشه داشت ولی از اون ور تو سایزای ما سید و هنوز سریز از اون ور سالری ها اومده پایین، کامپتیشن ها کلی تالنت خیلی خوب آزاد شدن. حالا میگم تو ای آی که یهو پولم ریخت، ولی از اون طرف تالنت هم خیلی آزاد شده، تالنت های خیلی خوب از کمپانی‌های بزرگ. یه چیز دیگه این که فکر کنم اکمن بود که یکی از این آدمای وال استریتی بود، میگفت به گاتتون خیلی همیشه چیز کنین. یکی از این حرفایی که شاید خیلی حرفایی باشه که توی این اکوسیستم تک و حالا مثلا فلان خیلی مردم اعتقاد بهش ندارن، گفت به حرف من دارم، من فقط گاتسی ام. آره میگفت دلتون یه چیزای مثلا این ماشینری ببینم کارم که آدم میفهمه یه چیزایی هست که ترند شده اون بک ذهنتون مونده که شما با لاجیک اینا نمیتونید بهش برسید. خب میگفت یه آدمی میان باش مصاحبه میکنین مثلا 10 دقیقه بعد یه فیلینگ بدی میگیرین، نمیتونین اصلا بگین چرا، سوالا رو خوب جواب میده، لاجیکش هم، ولی یه جوری حال نمیکنین با طرف، بزنش بره. خب
یعنی اون حسه خیلی مهمه. اون حسه داره یک چیزی رو دیده که اصلا نمیتونه به مغزتون سیگنال رو بفرسته، مغز هنوز نرسیده، مغز 6 ماه بعد میرسه. خب اونو جدیش بگیرین. یا مثلا فور سام ریزن شما یارو حال نمیکنه، اینتویشن. این حال نکردن بعدن هم شما آخرش حال نخواهید کرد، یعنی مشکل حل نخواهد شد. خب اگه دلیلش هم حتی بی خوده، مشکل حل نخواهد شد. و این اتونوموس بودن هم خیلی مهمه دیگه، همون که گفتی یه سری آدمایی رو بیاری که خودشون برن. من خیلی چیزام، یعنی در هایرینگ ولی باید باز باشه دیگه، ولی خب باید تو هم باید فرصت داشته باشی بشینی فقط با یکی یعنی باید یا اچ آر داشته باشی یا باید با یکی هم با آدما بشینی خیلی زیاد صحبت بکنی. نه آدم خوب آوردن باید وقت گذاشت. اصلا یه اپیزود باید بزنم باید راجع به کالچر کمپانی صحبت بکنم، چون الان من تو حرف بزنیم باز میشه بس. آره حالا من قراره که من با دانوش و مارتینم خیلی چیز کردیم که با هم چیز بذاریم. یه دونه هم اصلا با اونا یه دونه گذاشتیم، یه دونه دیگه هم بذاریم. آره راجع به کالچر کمپانی یه چیز بعد بدیم، یه چیز مثلا 20 اپیزودی راجع به استارتاپ everything. آره خلاصه که خیلی چیز بود، فکر کنم با انرژی نسبتاً محدود ولی خب خوب بود دیگه. امیدوارم که به درد من آره تاپیک‌های خیلی خیلی زیادی رو کاور کردیم و به نظر من دوباره اینا میشه سید آیدیا برای اپیزودهای بعدی و حالا یه تاچی به همه موضوع مختلف که بعد ببینیم حالا کدوماش رو بیشتر جواب میده برای ملت که مثلا اینترستد بودن راجعش صحبت کنن، ما هم بریم توی همون قضیه. آره بچه‌ای هم که خوششون میاد از این موضوعا، من معمولا تو اینستاگرام یا یوتیوب یک شنبه ها لایو میشم. همه جا هم آیدیم به اسم خودم کوشیار KOSHIAR، اگه تونستی اینجا بزن. همه جا به این اسمم. راجع به بیشتر ماشین لرنینگ، استارتاپ، بیزنس، سیلیکون ولی، فایننس، اخبار روز فایننس، اون چیزی که مردم بیشتر از همه از من خوششون میاد با اینکه خیلی چیز مورد علاقه اصلی خودم نیست، بایوتک و اینا صحبت میکنم. آره اینم دمت گرم، این کارم تو خیلی فکر کنم جدی‌تر و بهتر از منم داری انجام میدی. من دارم سعی میکنم کانسیستنت باشم. اون خیلی مهمه. باید چند نفر دیگه هم بیان مثل من و تو، یا مثلا 3-4 نفر دیگه هم باید بیان و این جدی بگیریم. چیز مهمیه این نتورک. whatever it is چیز خوبیه. آره کوشا دمت گرم، بسی لذت بردیم. دوباره میام با هم صحبت میکنیم. باش شبت بخیر. پس دمت گرم. قطع نکن، من خود تو رو کار دارم ولی قطع نکن. بقیه دوستان و شنوندگان عزیز خداحافظ. چشم بوس لالا.